بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله، الصلاة و السلام علی رسول الله و آله الطاهرین. خدمت همه عزیزان سلام عرض میکنم و آرزوی سلامتی و عاقبت به خیری برای همه عزیزان دارم. در این مجال تجربه‌ای رو که برای من در چند سال قبل، سال 2018 اتفاق افتاد رو خدمتتون تعریف میکنم. و در ابتدا برای اینکه عزیزان در فضای تجربه من قرار بگیرن، مقدمه کوتاهی رو عرض میکنم. بنده تاها هستم. 15-20 سال قبل برای ادامه تحصیل به کانادا اومدم و از اون تاریخ در اینجا زندگی میکنم. دکترای مهندسی دارم. وقتی وارد دانشگاه شدم، به همت برخی از دوستان که قبل از دوره ما به اینجا به دانشگاهی که بنده تحصیل میکردم اومده بودن، کلاس قرآنی رو تشکیل داده بودن که بنده هم همون هفته های اول به این کلاس پیوستم و همون هفته های اول ورودم به اینجا به این کلاس پیوستم و یک روز در هفته، روزهای جمعه عصر قبل از آخر هفته ویکند که دانشگاه خلوت هست و برای فعالیت‌های فوق برنامه کلاس ها رو راحت تر در اختیار دانشجوها قرار میدن، دوستان و عزیزان کلاس رو گرفته بودن و بنده هم همینطور که گفتم به کلاس پیوستم. در کلاس با نظر بچه‌ها یک سوره انتخاب میشد و ابتدا متن عربی آیه رو میخوندیم و کلمات دشوارش رو از کتب واژگان با قول معروف نگاه میکردیم و معنای آیه و تدبر در آیات. بعد مراجعه به تفسیر و بحث بین دوستان و رفع ابهام که با عنایت به ترجمه و تفسیر خیلی به صورت ساختارمند و اصطلاحاً سیستماتیک به معنای آیه و تفسیر آیه و مفهوم آیه سعی می‌کردیم که برسیم. این خیلی کلاس خوبی بود، خیلی برکات داشت ولی خب با یک روز در هفته و یک کلاس 1.5-2 ساعته خب پیشرفت محدود بود و من پیش خودم گفتم اگه بخوام یک دور قرآن رو با این روش به پایان برسونم خب باید زمان بیشتری بذارم. این شد که تصمیم گرفتم 1 ساعت رو با همین روش خودم در خانه هر روز وقت بذارم و این کار رو انجام بدم، هم بتونم قرآن رو به پایان برسونم، هم یه فضای معنوی رو برای خودم حالا تو غربت ایجاد کنم و به هر حال در کشورهای غربی این گونه نیست، اون فضا رو برای خودم ایجاد بکنم. و این روش رو من ادامه دادم و به لطف خدا تو عرض 4-5 سال دوره دکترای ما و تحصیل ما تونستم 2 دور قرآن رو به پایان برسونم که چون خودم تجربه کردم به همه عزیزان که علاقه‌مندن این روش رو پیشنهاد میکنم، چون خودم خیلی استفاده کردم و باعث انس بیشتر با قرآن میشه و در حوادث مختلف زندگی آیات مختلف آیات قرآن به ذهن آدم میاد و حس خوبی داره. البته اگه کسی حافظه خوبی داشته باشه و بتونه به خدا توفیق بده، حفظ قرآن هم خیلی برکات داره و
همینجور آدم یادش میاد. آیات قرآن رو در حالاتهای مختلف و خیلی برکاتش زیاد هست اگر خدا توفیق بده و انسان بتونه حفظ بکنه. خب حالا بعد از فارغ التحصیلی ما نقل مکان کردیم به شهر دیگری برای زندگی و این حالا در اصل تجربه‌ای که برای من اتفاق افتاد رو خدمتتون تعریف میکنم. در ماه مبارک رمضان سال 2018 ماه جون بود و روز 21 ماه مبارک رمضان که اگه اشتباه نکنم معادل میشه با خرداد 1397 و این تجربه که برای من اتفاق افتاد بسیار برام عجیب بود و تعجب کردم. اون زمان خب من از Near Death Experience NDE و تجربه نزدیک به مرگ اطلاعی نداشتم و برنامه زندگی پس از زندگی که همه فصلاشو دیدم. فصل اولش در سال 1399 بود که برای اولین بار دیدم و دیدم خیلی ها این تجربه رو داشتن و خیلی ها اینو تجربه کردن. خب خدمتتون تجربه رو تعریف میکنم. من در اتاق پذیراییمون که یه کاناپه داشتیم و روبروش تلویزیون بود و همسرم روی کاناپه در منتهی الیه اون نشسته بود کنار بالکن و من هم عمود بر دیوار روبروی بالکن که کنار در ورودی خونمون تو آپارتمان بود، واحدمون توی آپارتمان بود، داشتم نماز میخوندم. یعنی جهت قبله ما عمود بر دیواری بود که موازی بالکن بود و من هم داشتم نماز میخوندم و همسرم هم تلویزیون میدید. اون روز نماز رو داشتم ساعت 3 بعد از ظهر میخوندم و روز 21 ماه مبارک رمضان همونطور که گفتم من پس از این که معمولا اینجوریه که مثلا نماز ظهر و عصر رو که میخونم پس از اون آخرین نمازم سرم رو سجده میذارم و روی مهر میذارم و در حالت سجده و دعا میخونم، با خداوند صحبت میکنم تو 5 دقیقه 10 دقیقه، حالا بنا به توان زانوها و توان مچ پام که خسته میشه دیگه سرم میذارم و دعا میکنم، سر روی مهر و دعا میکنم. حالا اون روز همین که دعا خوندم و همینجور سرم روی مهره، یه دفعه یاد یکی از دوستانم که در دوره کارشناسی و کارشناسی ارشد که در یکی از دانشگاه تو ایران تحصیل میکردیم، سر یه بحث یه موضوع علمی که با هم صحبت میکردیم یک دلخوری بین ما پیش اومده بود و با قول معروف یه مقدار بحث داغ شد و یه مقدار دلخوری بینمون پیش اومد. حالا و البته پس از مدتی، خیلی مدت کوتاهی هم حل شد و دوباره خوب و خوش مثل قبل شدیم. ولی این همیشه تو دل من بود که همیشه وقتی یاد این دوستم میافتادم به این فکر میکردم که اگر از این دنیا رفتم و در روز قیامت به پیشگاه خدا در روز قیامت رسیدم، بعد اینکه پرونده اعمال ما رسیدگی شد و خداوند اذن داد که
بتونم سوالی بپرسم که آیا تو اون بحثی که با هم ما داشتیم با دوست عزیزم، آیا حق با من بود یا با این دوستم؟ این همیشه تو دل من بود. حالا از همون 20 سال قبل، مثلا از سال 20 سال قبلش که این حالت، این دلخوری پیش اومده بود، همیشه تو ذهن من بود. هر موقع یاد این دوستم میافتادم، هر از گاهی این سوالم هی میومد ذهنم که حتما روز قیامت من این سوال رو از خداوند خواهم پرسید. البته برای دانش خودم، نه به مفهوم داوری الهی و اینها، نه، چون همون موقع هم من حلال کردم، هم دوستم حلال کرده بود و برای دوستم دعا کرده بودم و هر موقع هم الانم به یاد دوستم میافتم دعا میکنم. این حالا همه این چیز که دارم تعریف میکنم تو 1-2 دقیقه اتفاق افتاد. حالا هر چی که دارم الان میگم که یاد دوستم افتادم، سرم رو سجده بود و یاد دوستم. یک دفعه، حالا بدون هیچ پیش زمینه، اون روز هم این آیات رو نخونده بودم، ولی یه دفعه یاد آیات ابتدایی سوره مبارکه کوورت یا تکویر در اصل، که به سوره کوورت هم معروف است، که از الشمس کوورت و از النجوم انکدرت، و ادامه که هنگامی که خورشید در هم پیچیده بشه، هنگامی که ستارگان بی‌نور بشن. و بسیار سوره است که واقعا مو به تن انسان اصطلاحاً میسته. اصلا سوره است که بسیار تصویری که از قیامت برای انسان ایجاد میکنه بسیار منحصر به فرده. که حالا داخل پرانتز این پیامبر صلی الله در مورد این سوره فرمودن که فردی که دوست داره قیامت رو بنگره، انگار گویی که با چشم میبینه، حالا نقل به مضمون میکنم، سوره تکویر یا از الشمس کوورت رو بخونه. و حالا یک روایت دیگه هم هست که باز داخل پرانتز عرض میکنم که آثار پیری در وجود مقدس پیامبر صلی الله زود ظاهر شده بود. از پیامبر پرسیدن چرا این گونه هست؟ پیامبر فرمودن که 3 سوره رو اسپردن که این سوره ها منو پیر کرد اصطلاحاً. یکیشو گفتن سوره تکویر و کوورت هست که پیامبر صلی الله در موردش اینو فرمودن. حالا پرانتزو میبندم. خدمتون عرض میکردم این سوره ها، این آیات اولیه سوره مبارکه تکویر همینجور جلوی چشم من اومد و هنگامی که خورشید پیچیده شود، هنگامی که ستارگان تیره و بی‌نور شوند، همینجور و ازل و گوش و شهرت، حالا همینجور ادامه داره. من پیش خودم یه لحظه اون تصوری که از قیامت بود، یه لحظه حالتی به من دست داد. پیش خودم گفتم، این به ذهنم رسید که خب حالا با این شرایطی که روز قیامت هست و با این توصیفاتی که از قیامت هست، چون میگم قبلش هم به یاد اون دوست عزیزم افتاده بودم، پیش خودم گفتم که خب تو که تو اون شرایط با این عظمتی که در قیامت هست، حالا تو خیلی کوچیکی و دوستت هم کوچیکه و اون بحثی هم که بین شما و دوستتون بوده اونم کوچیک، بسیار کوچیکه. و چرا این سوال انقدر برات مهمه که حالا 20 سال به یادته و میخوای این سوال هر موقع یاد اون دوستت میافتی میگی من این سوالو میپرسم؟ به خودم تاختم. یعنی یه حالتی بود که انگار خودم رو مؤاخذه میکردم، بودم برای چی سوال میکنی، میخوای بپرسی؟ و اون حقارت خودم خیلی برام جلوه کرد اون لحظه اصطلاحاً. و عظمت قیامت و اون آیات که همزمان به یاد من افتاد توی هم حالت سجده که بودم،
که یک غم و غصه و یک دلشکستگی بهم دست داد که بسیار عمیق و صادقانه، واقعا میگم شاید صادقانه ترین جمله‌ای بود که تو کل عمرم گفتم. ببینید من یه مثال برای شما میزنم. حالا اول جمله رو بگم. گفتم که خدایا من عذر میخوام که این همه سال تو ذهنم این بود که من این سوال رو بپرسم. من خیلی کوچک و حقیر هستم و هیچ سوالی رو این واقعا است با تمام ذرات وجودم، با تمام ذرات وجودم واقعا میتونم بگم یه حالتی بود که فریاد میزدم، ولی خب در همون سکوت که خدایا هیچ سوالی ندارم و هیچ سوالی نخواهم پرسید، نمیپرسم. و واقعا از ته و عمق وجودم و به قول غربی ها bottom of my heart، اون ته قلبم، اون عمیق‌ترین احساسی که داشتم، گفتم خدایا من سوالی نمیپرسم. ببینید من فقط یک نکته رو باز داخل پرانتز میگم. ببینید تمام کلماتی که ما میگیم تو زندگیمون، تو محاوراتمون به همدیگه، به خدا و با خدا راز و نیاز میکنیم، همه کلماتی که از ما صادر میشه ما میتونیم بهش یک نمره از خلوص بدیم، یک درجه و نمره از مقدار خلوصشون، یه نمره بهشون بدیم. مثلا وقتی من میگم که قربان شما، این چقدر، چه نمره‌ای میگیره؟ آیا اگه یه اتفاقی بیفته من حاضرم منافع شما رو به منافع خودم ترجیح بدم؟ خب پس یه نمره‌ای میگیره. همه کلام ما یه نمره‌ای میگیره. میخوام بگم اون کلامی که من گفتم که خدایا سوالی ندارم و اینها واقعا خالصا و جمله‌ای بود که واقعا درست بود از ته قلبم، عمیق ترین جمله‌ای بود که در عمرم گفته بودم. به محض این که حالا تجربه من از اینجا شروع میشه، به محض این که همینجا سرم روی سجده بود، به محض این که کلمه نمیپرسم، اون میم آخرش رو با حالت قصه و غم و دلشکستگی که اون لحظه به من دست داد گفتم، یک لحظه دیدم که یک ستون نور به عرض 60 تا 70 سانت میتونم بگم که به عرض شونه یک انسان از قفسه سینه من به سمت بالا شکل گرفت. حالا سر من هنوز به روی مهر هست و سجده است، ولی من میدیدم، بالا رو میدیدم و در چشم به هم زدنی این ستون نور تا انتهای آسمان که قابل رؤیت بود رفت و من همینجور که سرم رو سجده بود ولی پایین و همه جهات رو، بالا، پایین، چپ، راست، پشت سر، در اصل یک دید کروی پیدا کرده بودم. اینطوری میتونم بگم که شما 2 تا دایره 360 درجه رو تصور کنید، عمود بر هم که یک کره رو میسازه از همه جهات، یعنی همه جهات شعاع اون کره که بی نهایت هست شما دید دارید به یک اندازه، یعنی به یک اندازه واضح و بسیار واضح. یعنی هیچ دید زمینی شما اصلا امکان نداره، حتی اصلا ذات و جنسش با اون دید متفاوت. و دیدم که این ستون نور از سینه من شروع شد و به آسمان همینجور بالا میرفت. من همینجور که سرم رو سجده بود ولی تمرکزم به جبهه یا مثلا میگن فرانتال اریا یا پیشانی اون جبهه نور که آسمان رو میشکافت و بالا میرفت. من تمرکزم و یا
در اصل اون همون تمرکزم به اون قرار گرفت، احساس کردم دقیقاً کنار اون جبهه نور هستم که داره اون تاریکی ها رو میشکافه و جلو میره. و جالب اینجاست که بهتون بگم اونجا فضایی بود که احساس میکردم تو لبه های عالم هست و نه کهکشانی بود، فقط تاریکی مطلق بود، ولی این نور حرکت میکرد و منم انگار کنارش با همون سرعت داشتم میرفتم. حالا ببینید تو کسری از ثانیه به یک چشم برهم زدن اصلا شاید زمان نگرفت، البته خیلی زمان اگرم گرفت خیلی زمان کوتاهی. احساس میکردم که یه دفعه این نور از ناحیه قفس سینه من به اعماق آسمان رفت. حالا سرعت میشه یعنی میلیون ها برابر سرعت نور معمولی که داریم، مثلا 300,000 کیلومتر بر نور مادی که داریم، اینها نه، کیلومتر بر ثانیه این نه، اون سرعت بسیار شاید میلیون ها برابر اون، شاید بی نهایت برابر اون بالا رفت و من کنار او بودم، کنار اون جبهه نور بودم. و جالب اینجاست که اون وقتی تمرکز میکردم به اون جبهه نور، همون در از اون نوک اون ستون نور که میشکافت تاریکی ها رو و میرفت جلو تو اون فضای تاریکی، هیچ کهکشان هیچ نوری نبود، همونطور که گفتم. من چشم حالت ذره بین پیدا کرده بود، یعنی از دور نور رو میدیدم، یعنی از همه ابعاد میدیدم اون نور رو، از همه فاصله ها. یعنی شما علاوه بر اینکه دید شما کروی است، شما از فاصله های همزمان از فاصله های مختلف دارید اون پدیده رو میبینید. یعنی انگار نزدیک به اون نقطه فاصله مثلا 1 متر به اون نقطه و میلیون ها کیلومتر از اون نقطه، همه رو هم تصویرها رو همزمان دارید. یعنی من همزمان که اون جبهه نور رو میدیدم که داره بالا میره، در اون فرایند و فعل انفعالاتی هم که داره روی به قول معروف اون پیشانی جبهه نور رو اتفاق میفته رو به صورت اسلو موشن و صحنه آهسته میدیدم که مثلا یه حالتایی مثل ذرات نور دارن در برخورد با اون تاریکی به عقب برمیگه، همچین حالتی رو دیدم. حالا توصیفش خیلی عجیب خواهد بود، برای خودم هم ساده نیست. خب این رو دیدم و همزمان در 3 جا دیدم حاضر هستم. یکی همون حالت که حالا سر من هنوزم روی مهر هست و سجده هست، یکی کنار بدنم که روی سرش رو مهر بود و در حالت سجده، یکی در کنار بالای سقف، کنار پایین سقف و نزدیک به سقف که از بالا داشتم خودم رو میدیدم، و یکی هم که کنار همون پیشانی جبهه نور در میلیون ها و نمیتونم بگم بی نهایت فاصله داشتم نسبت به بدن خودم که این ستون نور رفته بود بالا و داشت همینجور فضای تاریک رو میشکافت و جلو میرفت. اونجا این آیه فاطر السماوات و الارض که آیه سوره مبارکه شورا آیه 42، این به ذهنم اومد همین که این ستون نور رو میدیدم که داره حرکت میکنه و بعدش آیه الیه یصعد کلم الطیب و العمل الصالح یرفعه، سوره مبارکه فاطر آیه شریفه 10، این همون موقع به ذهنم آمد. بعدش بعد نکته‌ای که هست، پس از مدتی که گذشت، حالا نکته دیگه رو خدمتون در مورد ستون نور رو اول توصیف کنم. اون ستون نور یک نوری بین سفید و هم نور سفید بود هم طلایی، یعنی هر دو رنگ رو داشت. یعنی هم من نور سفید رو در اون ستون نور میدیدم همزمان و هم طلایی، و بعد شما یک نقاطی بسیار نقاط طلایی در داخل این ستون نور
نقاطی که انگار چگال شده بودن یا لاکانات کاندنس که خیلی چگال و ریز ریز نقاط طلایی، مثلا فرض کنید طلا رو رنده بکنید، اصطلاحاً من میخوام مثال مادیشو بزنم، طلا رو رنده بکنید، بعد اون براده های طلا رو که سوهان بزنید براده بشه، بعد این براده رو بپاشید تو فضا، بپاشید تو اون ستون نور که براتون توصیف کردم چجور تلألؤ میکنه و اون رو هوا معلق بیسته تو فاصله های به صورت مثلا رندوم و به صورت تصادفی، شما میبینید که اون ستون اون خیلی برق میزنه، تلألؤ میکنه. این حالت بود که من این ستون نور رو میدیدم که حالا همینجا به قول معروف توی این پلتفرم های خرید آنلاین من این خیلی تصادفی تونستم این یک ستون نوری رو دیدم که یک هنرمندی به قول معروف یه تابلویی بود، کار یک هنرمند که من این رو خریدم که خیلی شبیه اون ستون نوری هست که من دیدم و اینو برای آقا شایان فرستادم که تصویرشو که اگه بتونن روی چیز بزنن شما این ستون نور رو ببینید که خب خیلی شبیه، البته اون ستون نوری که من دیدم نور سفید هم داشت که ولی خب این کاملا طلایی هست، ولی خب اون نور سفید هم داشت ولی بسیار به این شبیه بود. خب نکته ای رو که بگم در مورد این ستون نور، این نور اولا رنگ های اونجا همین نور سفید طلایی که خدمتتون عرض میکنم، نورها اونجا حی‌اند و بسیار نورهایی که تو این دنیا هست خیلی ماتن و اصطلاحاً میتونم بگم ماتن، کدرن. حتی نور خورشید اینجا کدره نسبت به اون نوری که شما اونجا میبینید، رنگایی که اونور میبینید تو حالت غیر مادی، رنگ ها بسیار درخشانترند، زندن، حیّن، زندن. من این نور که میگم داخل ستون نور که ایجاد شده بود، هم من خندش رو احساس میکردم، یعنی نور میخندید به من، یک شادی داشت و اون شادی رو به من انتقال میداد، شاد بود و اون شادی رو به من انتقال میداد. آرامشی بود که اون آرامش من اصلا جنسش متفاوته، اصلا با کلمات قابل توصیف نیست. یعنی شما بگیرید بهترین شرایطی که ایدئالی که تو ذهنتون روی تو این دنیا در نظر بگیرید، فرض کنید هر آرزویی دارید برآورده شده در این دنیا و در آرامش محض هستید و در امنیت و آرامش محض. این با اون آرامش هیچ نسبتی نداره، میتونم اینجوری بهتون بگم. اون از جنس دیگه است، یعنی ذات و جنس او فرق میکنه. خب اینم از این که توصیف اون ستون نور. و حالا یه نکته دیگه هم خدمتتون عرض بکنم باز در مورد همین. وقتی این اتفاق افتاد من همینجور داشتم این ستون نور رو نگاه میکردم، حالا سر من هنوز رو سجده است ولی همه جا رو چون میبینم این ستون نور رو کامل میبینم و یه لحظه، حالا اول اینو بگم بعد ادامه میدم، که یه لحظه چشمم باز کردم دیدم ستون نور رو چشم هم که باز همین چشم فیزیکی، همین چشم فیزیکی و دنیوی خودم رو هم باز میکنم، این ستون نور رو کامل میبینم و میبندم باز همونجور، یعنی کوچکترین اپسیلونی، 1 میلیونیوم درصد هم تفاوتی در کیفیت دیدن من ایجاد نمیشه با بستن چشم یا باز کردن چشم. و این ستون نور رو من همواره میدیدم. بعد از مدتی که گذشت، مثلا بگیم به ساعت زمینی 5 دقیقه، اینها در این حدود، احساس من این بود که دیدم انگار مثل یک جارو برقی که شما روشن بکنی، یه موتورش رو روشن بکنی، دگمه‌ش رو بزنی، این جارو برق مثال مادیش این میشه.
از داخل این ستون نور یک مکشی ایجاد شد. یه مکشی ایجاد شد که قدرتش ابتدا کم بود ولی کم کم هی زیاد شد. این مکش هی افزایش پیدا کرد و میدیدم که روح من رو، چون من از بالا هم خودم رو میدیدم، گفتم 3 جا بودم، هم کنار جسمم، هم نزدیک سقف که از بالا خودم رو میدیدم، هم کنار اون ستون نور، اون پیشانی جبهه نوری که و این ستون نوری که داشت بالا میرفت. از بالا که خودم رو میدیدم دیدم روح من داره از بدنم جدا میشه، از پاهام جدا شد و از ناحیه کمر و همینجور مثل یک بولیزی که شما بپوشید، مثلا فرض کنید یک بولیز مردونه رو تصور کنید که شما بپوشید، دگمه های جلوش رو باز بذارید و باد بیاد و اینو تکون بده. روح من دقیقا این حالت رو داشت که تو فضای سه‌بعدی من از بالا که میدیدم نزدیک سقف میدیدم این روح از پا جدا شده، از کمر جدا شده ولی هنوز به سر من چسبیده، یعنی از سر من جدا نشده و این مکش اینو به حالت، یعنی یک حالت کیاتیک یا اصطلاحاً کیاتیک آشوبناک، به صورت آشفته آشوبناک این روح داشت نوسان میکرد ولی کل تجربه من در سکوت بود. ببینید فقط این نکته رو میخوام تاکید بکنم که آرامشی که بر من بود اصلا قابل، اون آرامش جنسش، چجور میگم، رنگ ها اینها جنسش متفاوته، اصلا اون آرامش قابل توصیف نیست و جنسش متفاوته. و من میدیدم این روح من داره در اون فضای سه‌بعدی نوسان میکنه ولی آرامش، سکوت، من یک اطمینان و یک آرامش، همون کلمه آرامش رو باید به کار ببرم، داشتم و یک ایمنی و اطمینان، یعنی امن بود خیلی، یعنی با اینکه این همه تلاطم داشتم میدیدم و اون مکشی که بود اینقدر قوی بود که داشت اگر بر جسم مادی من وارد میشد که در کسری از ثانیه خورد میکرد منو، ولی روح من آرام بود با اینکه این اتفاقا داشت میافتاد و من این رو میدیدم. و بعد از این خب این اتفاق افتاد. بعد از این من حالا مدت بگم شاید به ساعت زمینی 20 دقیقه گذشت. حالا منم همینجور سرم روی مهر هستش، یعنی سرم روی مهره و پیشانی من روی مهره و سرم به حالت سجده هست و دیدم که اینقدر دیگه مکش قوی شد، احساس میکردم که حالا اولش فکر میکردم که این بدن فیزیکیمه ولی بعداً متوجه شدم که این احتمالاً اون جسم مثالی من بوده که احساس میکردم که فاصله پیشونی، با اینکه من با تمام قدرت خودم فشار میدادم که سرم روی، به خاطر اینکه مکش از بالا داشت منو بالا میکشید و روح فقط دیگه مونده بود که از سر من جدا بشه، از ناحیه سر، ولی پیشونی من هرچی دیگه تلاش میکردم که سرم رو روی مهر نگه دارم دیدم نمیشه. یعنی اون بدن مثالی من هلوش 5 سانت 10 سانت اینها با مهر فاصله داشت، هرچی من با تمام قوا فشار می آوردم که سرم رو روی مهر نگه دارم میدیدم نمیشه. سر 15 سانت نه، حالا 5 سانت 10 سانت فاصله میگیره یا 15 سانت، نمیدونم، حالا حدسی میگم، فاصله میگیره با از مهر و 2 تا دستم رو اصطلاحاً از رو زمین اصلا برداشتم. یعنی اون بدن مثالی مو، حالا احتمالاً دست مثالی من بوده که هر چی فشار دادم سرم رو که سرم رو به مهر بذارم دیدم نمیشه، اصلا دیگه سر رو مهر قرار نمیگیره. یعنی اون فاصله اون بدن مثالی من تا مهر هلوش 5 سانت و 10 سانت بود. بعد دیگه پام خسته شد، تو این حالت پام خسته شد. چه کار کردم؟ نشستم. یعنی شما سرتون که رو سجده هست بلند میشید و میشینید. بلند شدم و نشستم.
دیدم که به سمت چپ نگاه کردم و بعد به سمت راست. خیلی عجیب بود. به سمت چپ که نگاه کردم دیدم 5 تا عین خودم، یعنی انگار کپی من دقیقاً کپی خود من با همین لباسی که پوشیده بودم که باهاش نماز میخوندم، دقیقاً سمت چپ من و سمت راست من، که 5 نفرم سمت راست من و خود من بودیم، کپی من دقیقاً، که شونه هامون چسبیده به هم بود، یعنی فاصله بین شونه ها 0 به هم چسبیده کاملا، هر کدوم نفر کناری بعدیش شونه ها همه به هم چسبیده. و من وقتی باز رفتم به سجده نگاه کردم دیدم همه اینا با من، یعنی با من اصطلاحاً میگن سینکرونایز یا همزمان بودن، یعنی با من همزمان اونها هم به سجده میرفتن و من پا میشدم. ولی وقتی من به اونها نگاه میکردم اونها به من نگاه نمیکردن، اونها همون جهت قبله رو عمود بر دیوار نگاه میکردن. من وقتی چپ و راست رو نگاه میکردم من اونها رو میدیدم ولی اونها به سمت من نگاه نمیکردن، که من برام خیلی عجیب بود. که بعدها که برنامه زندگی پس از زندگی آمد، آیه حجت الاسلام خسروپناه ایشون توضیح دادن که روح میتونه در عالم برزخ در اصل بدنهای مثالی رو انشا کنه، که بدنهای انشایی میگن، که یعنی میتونه چند تا روح بنا به مقتضیاتی یا اقتضاعاتی میتونه چندین بدن مثالی رو انشا کنه، که همینجور بود. یعنی روح من این بدنها رو اینجور که من متوجه شدم انشا کرده بود و 5 نفر این ور 5 عین خود من که با من نماز میگن، یعنی حالت نماز جماعت بود، خودم در وسط بودم، 5 نفر این ور 5 نفر و همزمان با هم داشتیم نماز میخوندیم. این گونه بود. و بعد دیگه تا آخرین لحظه هم دیدم که اون روح همینجور که نوسام از بالا میدیدم نوسان میکنه، ولی از ناحیه پیشانی، یعنی سر من جدا نشد روح، یعنی روح از ناحیه پا و قفسه سینه جدا شده بود ولی از ناحیه سر من جدا نشده بود. بعد من حقیقتش مچ پام خیلی درد گرفت و حالت سجده بودم برای مدت 20 دقیقه طولانی. یواش یواش اومدم عقب به حالت نیمخیز، بلندم نشدم، هی میترسیدم که این ستون نور بره، یعنی چشامم هی باز نمی‌کرد، هی باز می‌کردم می‌دیدم هست، باز می‌بستم چشامو، میترسیدم بره ستون نور. اون آرامشی که و اون حالت عشق و محبتی که من از این ستون نور دریافت می‌کردم اصلا معادل زمینی نداره که من برای شما توصیف کنم که چگونه بود. اومدم عقب با هم حالت نیمخیز. حالا قبل از اون همسرم که رو کاناپه داشت تلویزیون نگاه میکرد، خب اولش که سر من روی مهر بود شک نکرده بود که احیانا اتفاق افتاده یا در واقع حادثه‌ای برای من هست، چون من خب قبلا هم مثلا سرم رو مهر میذاشتم مثلا 10 دقیقه رو احیانا و خب شک نکرد. ولی به حالت نیمخیز که عقب اومدم با چشمای بسته که اومدم و 90 درجه چرخیدم، اومدم روی کاناپه، حالا کاناپه 3 نفر است، منتهایلای دیگه نشستم. بعد همسرم که به این حالت منو دید که چشمام بسته بود و بدون حرکت روی کاناپه نشسته بودم، گفتش که حالت خیلی بده. سری رفت تلفن رو برداشت که گفت الان من به اورژانس زنگ میزنم، صورتت اصلا خیلی زرد شده، اصلا رنگ نداره، انگار 100 سال مردی. حالا من همونجور که چشام بسته و چون گفتم خدمتتون فکر می‌کردم ستون نور میره اگه چشامو باز کنم، همونجور با چشم بسته و همسرم گفتم نه حالم خوبه. دیدم باور نمیکنه، گفتش که الان زنگ میزنم و گریه هم میکرد که زنگ بزنه به اورژانس.
من حالا برای این که بهش نشون بدم حالم خوبه، چون من دیدم همونطور که گفتم کروی بود و همه رو میدیدم در همه جهات. تلویزیون رو خب دیده بودم، پشت سرم بود، ولی کامل اون فیلمی رو که همسرم میدید رو میدیدم. بهش گفتم مگه برای شخصیت اصلی فیلم این اتفاق نیفتاد، اینجا نرفت؟ توضیح دادم صحنه‌های فیلم رو. گفت همسرم گفتش که مثل که حواست خیلی جمع بوده، ده همه رو دقیق میگی، پس حالت خوبه. گفتم آره حالم خوبه، حالا نمیخوام چشم باز کنم، بعدم برات تعریف میکنم. که اومدم روی کاناپه که نشسته بودم، باز چشم باز کردم، دیدم نه ستون نور هست. باز چشم بستم. بعد از هلوش 5 دقیقه روی کاناپه همونجور با چشم بسته، هی ستون نور رو من، حضور این ستون نور رو همونطور که گفتم جوری بود که اصلا نمیتونستم ازش دست بکشم و جوری بود که واقعا حاضر بودم 1,000,000 سال و یا تا بی نهایت بشینم این ستون نور رو نگاه کنم. من رو خدمتون عرض بکنم که من کاراکتر من و اون شخصیت من جوری هستش که کارای تکراری خیلی زود منو خسته میکنه. یعنی من حتی در زمینه تخصصی خودم هم که مثلا کار تحقیقاتی توی رشته خودم انجام میدم، مثلا سوال تکراری و اینها رو علاقه ندارم، عادت دارم سوال جدید تر بکنم، اونو حل بکنم. مثلا کاری که بخواد تکرار بشه منو خیلی زود خسته میکنه. حالا من با این مشخصاتی که خودم دارم و زود از کار تکراری خسته میشم، به گونه‌ای بود جنس اون آرامش، جنس اون محبتی که من از این ستون نور میگرفتم، به گونه‌ای بود که من حتی میتونستم میلیون‌ها سال بشینم فقط این ستون نور رو نگاه کنم و تا ابد، و هیچ گونه نمیخواستم هیچ تغییری بکنه. اصلا دوست داشتم فقط بشینم این ستون نور رو و اون حالت آرامش و امنیت و محبت و عشقی رو که از این ستون نور دریافت میکردم رو و این نورها تماشا کنم. و حالا یک آیه قرآن که در این زمینه به یادم میفته که خالدین فیها لا یبغون عنها حولا، که خداوند در سوره مبارکی کهف آیه 108 میفرماید که در توصیف بهشت هست که در آن جاودانند و هرگز هیچ گونه تغییر و جابجایی نمیخواهند. حالا این ستون نور یک مقدمه است. تمام عزیزانی که خود بهشت نیست، تمام عزیزانی که تجربه نزدیک به مرگ داشتن میدونن که این تازه مقدمی برای عبور هست که عزیزان تعریف کردن که از این عبور میکنن تا به اون ناحیه‌ای که برای داوری هست برسن و پس از اون هستش که حالا بهشت جهنم قرار میگیره. ولی حتی همین خود این ستون نور، این محبتی که من از این ستون نور و آرامشی که احساس میکردم، اصلا نمیخواستم هیچ تغییر، واقعا دوست داشتم تا ابد فقط در کنار این ستون نور بمونم. این ستون نور تقریبا 1 ربع به ساعت زمینی بود که من میگم بعد از 5 دقیقه که روی کاناپه نشسته بودم و ستون نور رو تماشا میکردم، ناخودآگاه تو همین فضای ستون نور شروع کردم به نفس کشیدن های غیر ارادی، یعنی نفس کشیدن های خیلی عمیق‌تر، و با هر بار نفس کشیدن میدیدم که این ناحیه بین زیر چانه تا ناحیه بالای روده ها زیر قفسه سینه چیز هست، خیلی هی با هر نفس کشیدن هی سبک میشد، سبک و آخر شد مثل یک پر. یعنی من بعد از 4-5 تا نفس کشیدن غیر ارادی، میگم دست خودم نبود، اینقدر سبک شد که احساس میکردم اصلا دیگه وجود نداره. یعنی شد وزنش 0، اصطلاحاً میتونم اینجوری بگم که وزن این 0 شد و انگار وجود نداره.
و همینجور یه احساس دیگه هم که داشتم در اون موقع، این که قلبم احساس میکنه مثلا نمیزنه و ایستاده، اصلا سکوت محض بود و سکون محض بود که همسرم هم چهره‌مو که دیده بود میگفت حالتی بود که انگار 100 سال مردی، با اینکه نمرده بودم و همون حالت زنده بودم. چشم فیزیکی من میتونستم چشم مادیمو میتونستم باز کنم و بازم ستون نور رو میدیدم. ستون نور تا هولوش 1 ربع پس از این که من رو کاناپه نشستم به ساعت زمینی باز حضور داشت. تقریبا تجربه من از ساعت 3 بعد از ظهر شروع شد تا ساعت 3:45 و بعد از اینکه ستون نور رفت، من ساعت رو که نگاه کردم دیدم شده ساعت 3:45 رو ساعت روی دیوار. و این بود تجربه من. همه عزیزان رو به خدای مهربان میسپارم و برای همه عزیزان آرزوی سلامتی و عاقبت به خیری دارم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.